من گوش کردم به حرفا اینا که ببینم اینا چی میگن. تمام حرفاشون از قرآن بود و از نهج البلاغه. تمام حرف. من یاد یه قصه افتادم که در همدان اتفاق افتاده بود. ظاهراً زمان مرحوم اسدعبدالمجید همدانی یه یهودی آمده بود، مسلمان شده بود خدمت ایشون دیده بود که بعد از چند وقت این یهودی خیلی مسلمان است و اینقدر اظهار اسلام میکند که ایشون بهش تردید واقع شده بود براش که این شاید قضیه‌ای باشه. یه وقت خواسته بودش، گفته بود که تو منو میشناسی؟ گفته بود که بله شما از علمای اسلام هستید. چطور؟ میدونی پدرای من کیان؟ بله پیغمبر از اجداد شما فلان. خودت هم میشناسی؟ بله من پدرانم یهودی بودند و حالا خودم مسلمان شدم. گفته بود این سر اینا به من بگو که چرا تو مسلمان تر از من شدی. مردک فهمیده بود که این اون چیزی را که میخواد بازی کند فهمیده است، فرار کرده. این که آمد 20 و چند روز اونجا و تمامش از نهج البلاغه و تمامش از قرآن صحبت میکرد، من در ذهنم آمد که نه این آقا هم همون است. والله خب تو اعتقاد به خدا و اعتقاد به چیزایی که چرا میای پیش من که نه خدام نه پیغمبر نه امام، من طلبم در نجات.